امشب در 24 رئیس مجلس ایران میگه حمله تلافی جویانه به اسرائیل قطعیه. وزیر خارجه میگه بسته به شرایط داره. در واکنش به آتش‌بس در لبنان بایدن گفته به گسترش صلح به منطقه امیدواره، اما با فروش 680 میلیون دلار تسلیحات به اسرائیل هم موافقت کرده. و بازگشت فشار حداکثری واشنگتن علیه تهران. رسانه‌ها در آمریکا از برنامه‌های ترامپ برای مقابله با جمهوری اسلامی میگن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. واکنش‌های جهانی به توافق آتش‌بس میان اسرائیل و حزب الله لبنان همچنان ادامه داره. در تازه‌ترین واکنش وزیر خارجه فرانسه خواهان تعمیم این الگو به غزه شده و گفته زور باید جاش رو به گفتگو بده. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا هم در توییتی نوشته واشنگتن در روزهای آینده با همکاری ترکیه، مصر، قطر و اسرائیل تلاش تازه‌ای رو برای دستیابی به آتش‌بس در غزه آغاز می‌کنه. در حالی که ساعتی پیش فاینانشال تایمز گزارش داد جو بایدن فروش تسلیحاتی به ارزش 680 میلیون دلار به اسرائیل رو تایید کرده. همکارم سمیرا قرایی از واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، در این فرصت کوتاه باقی مانده تا پایان دولت بایدن چقدر دولت امیدوار هستش که این توافقی که در لبنان به دست اومد در غزه هم ادامه پیدا کنه؟ بسیار امیدواره فرداد. آقای بایدن روز گذشته که سخنرانی خودش رو انجام داد برای اعلام توافق آتش‌بس بین حزب الله و اسرائیل به موضوع حماس و غزه هم اشاره کرد و گفت از همین امروز یعنی چهارشنبه قرار هست که تلاش‌های در این رابطه انجام بشه. قرار هست که تلاش‌های دیپلماتیک رو ایالات متحده از سر بگیره که سرانجام بتونن اون گروگان‌ها رو که مشخصاً 7 تنشون آمریکایی هستند آزاد بکنند. اما اینکه چقدر این تلاش‌ها به نتیجه برسه، نظر به اینکه بیش از یک ساله که این تلاش‌ها ادامه داشته و ماحصلی هم برای دولت بایدن نداشته، در شرایط فعلی واقعا چقدر تا 7 هفته باقی مانده بخواد به جای برسه این روشن نیست. اما از این جهت که حزب الله لبنان با قبول این آتش‌بس تصمیم گرفت تا حمایت‌های نظامی خودش از حماس رو این حمایت‌ها رو بخواد تمام بکنه و بهش پایان ببخشه، شاید از این منظر که حماس رو منزوی بکنند برای ایالات متحده جای امیدواری داره. ولی اینکه قطعیتی وجود داره در این 7 هفته نه، نمیشه راجع به چنین چیزی صحبت کرد. آقای نتانیاهو هم روز گذشته در صحبت‌هایی که کرد 3 هدف کلی رو عنوان کرد از اینکه چرا دارن این آتش بس رو میپذیرن، چرا تصویبش کردند. یکی از این اهداف منزوی کردن حماس بود که بهش اشاره کردند. هدف دیگر تمرکز بر جمهوری اسلامی بود که خب این هم بهش مفصل در این 24 ساعت پرداخته شده. بحث دیگر بحث این بود که آقای نتانیاهو گفت که این وقفه، این آتش بس باعث میشه که سربازان اسرائیلی نفسی تازه بکنن و انبارهای تسلیحاتی اسرائیل هم سر و سامانی بگیره. این خبر رو، این جمله آقای نتانیاهو رو ما روز گذشته شنیدیم. امروز فاینانشال تایمز در گزارشی داره خبر میده که ایالات متحده قرار هست که تسلیحاتی مشخصاً بمب‌های قطر کوچک اینها به ارزش 280 میلیون دلار به اسرائیل بفرسته. پس آیا حرفای آقای نتانیاهو که روز گذشته گفته بود انبارهای تسلیحاتی اسرائیل سر و سامانی بگیرند اشاره بود به این؟ ما این رو به شکل رسمی از ایالات متحده نشنیدیم که بخوان ارسال این تسلیحات رو به ارزش 280 میلیون دلار رو ربط بدن به آتش بس بین حزب الله و اسرائیل. اما فاینانشال تایمز اینها رو به هم ربط داده و میگه که در ازای پذیرفتن این آتش بس از سوی اسرائیل هست که ایالات متحده داره این تسلیحات رو میفرسته. در 1 سال و 1-2 ماه گذشته اون چیزی که شاهد بودیم حمایت بی‌دریغ ایالات متحده بوده از اسرائیل، حمایت تسلیحاتی، منهای اون بمب‌های سنگین وزنی که پیش از حمله اسرائیل به رفح آقای بایدن گفت اینها رو نمیفرستیم، اگر که شما بخواید به رفح حمله بکنید. بجز این ما چیز دیگری نشنیدیم. اما امروز این گزارش فاینانشال تایمز داره میگه که وقفه ایجاد شده بوده در ارسال تسلیحات از ایالات متحده به اسرائیل و حالا با بروز این آتش بس این کمک‌ها را ایالات متحده انجام خواهد داد و این 280 میلیون بخشی از یک کمک عظیم 2 میلیارد دلاری هست که ایالات متحده قرار انجام بده. دموکرات‌ها هفته گذشته در کنگره تلاش کردن، مشخصا آقای ساندرز که حالا مستقل هست تلاش کردن که جلوش رو بگیرن، موفق نشدن. 2 میلیارد دلار کمک تجهیزاتی رو ایالات متحده انجام خواهد داد. امروز شنیدیم که 280 میلیون دلارش مشخصا بعد از اعلام خبر این آتش بس فردا داریم ازش میشنویم.
ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگارمون در واشنگتن دی سی. در تهران مقامات جمهوری اسلامی هم در حالی از برقراری آتش‌بس در مرز لبنان و اسرائیل استقبال کردند که همزمان بر عزم تهران برای پاسخ به حملات اخیر اسرائیل تاکید دارند. عباس عراقچی وزیر خارجه ایران با استقبال از توقف درگیری‌ها تاکید کرده تهران حق پاسخ به حملات هوایی ماه پیش اسرائیل رو برای خودش محفوظ میدونه. همزمان محمد باقر قالیباف رئیس مجلس هم در نشست خبریش با اشاره به درپیش بودن انتقام ایران از حمله اسرائیل گفت عملیات وعده صادق 3 حتمیه. چاک فرایلیک معاون پیشین مشاور امنیت ملی اسرائیل از نیویورک با ماست. آقای فرایلیک، الان که اسرائیل به یک توافقی با حزب الله برای آتش بس رسیده، چقدر رویارویی تمام عیار بین ایران و اسرائیل رو جدی می‌بینید؟ خب من فکر میکنم احتمال تا حدی کم شده باشه. البته الان بستگی به ایرانی ها داره. همونطور که شما پیشتر داشتید در برنامه‌تون میگفتید صحبت از پاسخ سومشون یا حمله سومشون به اسرائیل میکنن. در آینده نزدیک خواهیم دید که چه قصدی دارن یا چنین قصدی دارن یا نه. ولی خب مدت زمانی گذشته از زمانی که وعده دادن که دوباره انتقام گیری کنن و چنین نکردن. شاید به این نتیجه رسیده باشن که در چنین شرایطی زمان مساعدی نباشه برای اینکه بخوام پاسخ بدن، اگرچه مایل باشن. همچنین ممکنه که نگران ورود قریب الوقوع ترامپ به کاخ سفید باشن و خب میتونیم امیدوار باشیم که پاسخ جدیدی از جانب ایران نبینیم، چرا که اگر چنین کنن اون وقت اسرائیل هم باید به اونها پاسخ بده. همین آتش‌بسی هم که بین اسرائیل و حزب الله به وجود اومده، خیلی‌ها فکر میکنن که شاید پایدار نباشه. چقدر به نظر شما میتونه فراتر از این 2 ماه اولیه دوام داشته باشه؟ بله، خب متزلزل و شاید ناپایدار یک راه به اصطلاح خوشبینانه یکی رو توصیف کنیم. من شاید فکر کنم که حتی به 2 ماه هم نکشه، اما خب حزب الله قصد داره که تا حد امکان این آتش بس تا حدی دوام داشته باشه تا بلکه اسرائیل از جنوب لبنان عقب نشینی کنه. بنابراین این هست و خب در اسرائیل هم کمتر کسی هست که باور کنه که حزب الله بیاد گام‌هایی بر نداره برای تضعیف این آتش بس یا این توافق. در گذشته هم همینطور بوده و می‌بینید 1 سال پیش یا قبل از اون هم در نزدیکی‌های مرز اسرائیل تحرکاتی داشتن. ممکنه بیان یه موشک اینجا یه راکت اونجا پرتاب کنن و چنین تحریکاتی رو انجام بدن و وقت اسرائیل باید تصمیم بگیره که آیا ارزشش رو داره که به اون تحریکات و تحرکات جواب بده یا اینکه این کل توافق رو ممکنه به خطر بندازه. بنابراین نکته اینجاست که این به اصطلاح رویکرد فعالانه رو اسرائیل اتخاذ بکنه که هر گونه پاسخی رو، هر گونه تحرکی رو با قاطعیت بهش پاسخ بده یا نه. البته خب در این توافق این خارج از جنوب لبنان حزب الله متحد نشده به اینکه قابلیت‌هاش رو در اون محدوده، خارج از اون محدوده تقویت نکنه. بنابراین میکنن این کارو بکنن، میتونن در سوریه تحریکات و تحرکاتی داشته باشن و خب در چنین صورتی همواره این خطر هست که حزب الله دوباره خودش رو سازماندهی کنه. حالا شاید قابلیت موشکی اخیر خودشون رو دوباره به دست نیارن، ولی خب به هر حال به نظر میاد که بخوان هر دو طرف تا حدی برای خودشون زمان بخرن و تنفس و استراحت کنن و بعد ببینیم که در آینده چه خواهد شد. الان از حماس هم میشنویم که اونها هم از یک توافق مشابه با توافق حزب الله استقبال خواهند کرد. میدونیم که آمریکایی‌ها هم دارن فشارهایی برای این میارن. چقدر محتمل میبینید به خصوص در این چند هفته باقی مانده از دولت بایدن که یک توافقی بین حماس و اسرائیل هم صورت بگیره؟
سوال خیلی خوبیه. من فکر میکنم که پاسخش روشن نباشه. بله، حماس داره میگه که یک توافق میخواد، ولی خب در گذشته هم این رو گفتند و سوال اینجاست که آیا حاضر هستند که امتیازهای الان بدن که در گذشته نخواستن بدن؟ و این سوال هم هست که آقای نتانیاهو واقعا امروز این توافق رو میخواد. البته خب بستگی به شرایط دو طرف داره. اگه مثلا آزادی همه گروگانها رو بپذیرند یا خواسته‌های نظامی اسرائیل رو هم بپذیرند، اون وقت خب نتانیاهو خواهد پذیرفت. اما من از اونجایی که فکر میکنم به همه خواسته‌های خودش نخواهد رسید، باید ببینیم که باز به توافق رضایت میده یا نه. شاید علاقه داشته باشه که قبل از وارد شدن ترامپ به کاخ سفید چنین کنه. در اون صورت ممکنه. ممنونم از شما. چاک فرایلیک، معاون پیشین مشاور امنیت ملی اسرائیل از نیویورک با ما. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو و شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل هم از آنتاریو به ما پیوستن. آقای سبتی، با شما شروع می‌کنم. صداهای متفاوتی داریم از ایران میشنویم. از یک طرف به نظر میرسه که بعضی از مقامات جمهوری اسلامی دارن از این توافق آتش‌بس استقبال میکنن، بعضی دیگر میگویند که واکنش به اسرائیل یا وعده صادقه 3 صورت خواهد گرفت. چطور ترجمه میکنید این سیگنال هایی که از تهران داره میرسه؟ شب بخیر به شما و بینندگان. ببینید، جمهوری اسلامی در واقع بچه اصلی خودش رو از دوره انقلاب، از اوایل انقلاب میخواد نجات بده. برای همین موافقت کرد و همیشه حرفش در ماهای اخیر پیشبرد آتش‌بس بود و میخواست که حزب الله رو از چنگ اسرائیل نجات بده. درسته که هنوز موشک‌ها شلیک میشد به اسرائیل و حتی تلفاتی هم در نزدیک مرز داده میشد متاسفانه، ولی در واقع این تئوری پراکسی ها، این تئوری که از راه دور جمهوری اسلامی میتونه به اسرائیل ضربه شدید بزنه، این تئوری از هم پاشید. حماس که واقعا نابود شد، حزب الله هم از سرانش گرفته تا اون مراحل میدانیش، اونها هم ضربه های شدیدی دیدن. پس برای همین جمهوری اسلامی خیلی موافق این قرارداد بود و اون چیزهایی هم که میخواست واقعا به دست نیاورد، چون مثلا آمریکا پشت این قرارداد هست. از یک طرف خب اونها انقدر قولهایی دادن که باید هنوز تکرار بکنن، وعده صادق 3، 4 و غیره، اینها رو باید تکرار کنن. ولی در واقع چیزی که نگاه میکنن، یک اجماع بین‌المللی به وجود اومده پشت اسرائیل با اومدن آقای ترامپ که اونها نمیتونن الان همچین قولی رو عمل بکنن. ممکنه 2-3 ماه دیگه اگر تنش بزرگی دوباره ایجاد بشه، یک چیزی بشه که کاسه صبر جمهوری اسلامی لبریز بشه، اون وقت مجبور بشن یک عملیاتی انجام بدن. ولی فعلا باید سکوت برقرار بکنن و دندون رو جیگر بذارن به قول معروف و ببینن که چجور اول حزب الله رو از این مخمسه نجات بدن. آقای خلدی، واقع گرایانه علیرغم شعارهایی که مقامات در تهران میدن، به نظر میرسه که خودشون هم میدونن شرایط خیلی وخیمه برای اونها. اینطور نیست؟ یعنی بازوهای نیابتیشون به ضعیف‌ترین شکل ممکن در اومدن. حزب الله که مهمترین اونهاست در یک توافق آتش‌بس داره عقب نشینی میکنه. به پشت رودخانه لیتانی بسیاری از رهبران ارشدش کشته شدن. حماس هم داره از یک آتش‌بس احتمالی استقبال میکنه و دولتی داره در آمریکا سر کار میاد که خیلی مواضع تندتری علیه تهران داره. خدمتتون دور میفرستم جناب فرزای گرامی و خدمت جناب سبتی و همه مخاطبان ایران اینترنشنال. من فکر میکنم زنگ خطر وقتی به صدا در اومد که نزدیکترین مشاوران سید علی خامنه ای که نمیخواستن واقعا آبروی رژیم رو نزد هم طرفداران داخلی و هم نیروهای نیابتی منطقه‌ایشون از دست بدن، از تقریبا اردیبهشت گذشته شروع کردن در واقع صحبت کردن از این که ما میریم به سمت بازدارندگی اتمی و این حرفها.
ولی بقیده من زنگ خطر واقعی به وسیله آقای محمد جواد لاریجانی و اون مصاحبه خیلی به نوعی میشه گفت جنجالی و پرسر و صداشون اتفاق افتاد که درش ایشون نه تنها رسما اعتراف کردن به نگرانی های کسانی که در بالاترین سطوح مشاوره رژیم هستند از اینکه جمهوری اسلامی داره تمام سنگرهای نیابتی، اوتپوست‌های نیابتیش رو از دست میده، بلکه به نوعی وقتی که ما به کلیت اون مصاحبه و بعد صحبت‌هایی که برادر ایشون درباره اینکه یک توافق‌های جدیدی هم با آمریکایی‌ها هم با اروپایی‌ها در مورد دیگر مسائل حساس مثل مسئله اتم و دیگر مسائل بهش رسیده بشه، بهش دست پیدا بشه، نشون دهنده این بودش که رژیم داره میره به اون سمت که یک در واقع سازش ایجاد بکنه بین اینکه هم آبروی خودش رو بخواد حفظ بکنه و هم اینکه بدون اینکه رسما این رو اعلام بکنه به صورت دست جمعی یک جام زهر رو بنوشه. منتها من یک نکته رو خیلی سریع در آخر اضافه بکنم. من خیلی مطمئن نیستم این آتش بسی که برپا شده، همونجوری که معاون مشاور امنیت ملی اسرائیل مهمانتون بود سابق اسرائیل خدمتتون بودن صحبت کردن، من مطمئن نیستم این آتش بس لزوما آتش بسی باشه که خیلی پایدار باشه. اسرائیلی ها طبیعتاً احتیاج دارن به اینکه در واقع تجدید قوا بکنن، نیروهاشون رو در جنوب موضعشون رو مستحکم بکنن، اطمینان حاصل بکنن که راکت‌های کاتیوشا به سمتشون نمیاد، ولی معمولاً نیروهای نیابتی اینجوری رو نمیشه به طور کامل کنترل کرد، به خصوص در شرایطی که عمده رهبران این نیروی نیابتی، یعنی رهبران حزب الله، چه رهبران میدانی چه رهبران روحانی و سیاسیش، از میون رفتن. بقیه من 2 هفته آینده بسیار حساس خواهد بود درباره اینکه سرنوشت حزب الله چه خواهد شد و این ترس جمهوری اسلامی که اگر حزب الله از بین بره، به خصوص اگر ارتش لبنان بیاد جایگزین حزب الله بشه توی اون منطقه حائل، بقیه من آغاز در واقع شمارش معکوس برای از میان رفتن حزب الله به عنوان یک بازوی نظامی و تبدیل شدنش به خصوص در سال اول آقای ترامپ به یک نیروی سیاسی خواهد شد، یک نیرویی که عمدتاً سیاسی هست. در واقع در خود تهران هم به نظر میرسه که نگاه‌های واقع بینانه‌ای هم وجود داره. با ما بمونید آقایون، میخوام یک فایل صوتی پخش بکنم. همین تاکید مقامات جمهوری اسلامی به انتقام از اسرائیل در حالیه که به تازگی مدیر پژوهشکده باقرالعلوم با هشدار درباره توان نظامی بالای اسرائیل گفته جنگ با اسرائیل بازی پلی استیشن و شوخی بردار نیست. اولا دوستان فکر میکنم مثلا کار نظامی کردن با اسرائیل پلی استیشن بازی کردنه. شما قدرت اسرائیل قدرت نظامی غربه، اصلا شوخی بر ما. سال گذشته یکی از دوستان حزب الله به ما میگفت شما ایرانی اصلا در نادانی به سر میبرید، در مورد قدرت اسرائیل شوخی میکنید و دارید میبینید چجوری داره، یعنی نیروی حزب الله رو ترور میکنه. قبل از اینی که خود اینا بدونن چه خبره اعلام میکنه که ترور موفقیت آمیز بود یا نه. ماجرای پیجر، ماجرای بقیه اوصافی که داره، F-35 خب یه چیزیه توی دنیای امروز. F-35 یک چیزی. الان اسرائیل برای زدن ستاره خلیج فارس که جزو بانک اهداف اصلیه که 70% پمپ بنزین کشور از مدار خارج میشه. ستاره خلیج فارس اصلا اسرائیل نیاز به ورود نداره، از همون پایگاه بحرین بمب رو بلند میکنه، رها میکنه. آقای سبتی، و این اولین مورد از اظهارات این چنینی که خیلی واقع بینانه اون رو توصیف میکنن نیست. فقط آقای مهدی افراز نیست، دیروز دیدیم رئیس مجلس آقای قالیباف هم گفتش که ما دیگه اون منابع انرژی لازم رو برای استفاده به عنوان یک اهرم نداریم. پیشتر وزیر پیشین اطلاعات جمهوری اسلامی هم گفتش که در خیلی از موارد در مقابل اسرائیل ناتوان بودیم و هستیم. تصادفی به نظر نمیاد این همه اظهارات این چنینی. چرا فکر میکنید تهران الان داره چنین اظهاراتی رو بیان میکنه؟ ببینید، به نظر من اون چیزی که من در ماه‌های اخیر در سخنرانی‌ها
یا ملاقات هایی که در اینجا داریم یا در خارج داریم، من اینو میگم رژیم جمهوری اسلامی و در رأسش خامنه‌ای به یک غرور کور دچار شده بودن در این 2-3 سال اخیر در دولت آقای بایدن، که انگار همه چی برای اونها حلاله و همه راهها بازه و اونها فکر میکردن که هر کاری بکنن میتونن به راحتی از اون موضوع بیرون بیان و هیچ مسئله‌ای براشون ایجاد نشه. و شما الان گفتین ببینین چه کسایی دارن در مورد شکستگی جمهوری اسلامی صحبت میکنن. هم این آقا که از تندروترین پژوهشکده ها کار میکنه و حرف میزنه، هم دیگران از سیاسیون، قالیباف، خود پزشکیان و غیره که اعتراف میکنن که وضع جمهوری اسلامی با اینکه تحریم ها ضعیف شده بودن در این چند سال اخیر، باز هم شکستگی ایجاد شده براشون، به خاطر اینکه یک وقتی بالاخره مثل اینکه چند نفر به این نتیجه رسیدن که این غرور کور براشون خیلی مضر هست، خیلی گرون تموم میشه. همین میبینیم در تهران روزی 6-7 ساعت قطعی برق داشته باشن. این مملکت به کجا میخواد بره آخه؟ با کی میخواد بجنگه؟ و همینطور که اصلا توانایی ها قابل مقایسه نیست. همین آقا خودش گفت که موشک های دوربرد رو از بیرون از ایران میتونن شلیک کنن و به هدف بزنن و دیدیم چه مسائلی برای جمهوری اسلامی در ماه‌های اخیر، در سال اخیر پیش اومد، چه هنیه چه مسائل دیگه. برای همین من فکر میکنم 1-2 نفر معقول پیدا شدن بالاخره در این رژیم، شاید روحانی، شاید کسای دیگه اومدن به رژیم گفتن ببینید از این غرور کور دست برداریم، وگرنه سرنوشت ما بشه مثل مسئله فتحعلی شاه یا شاهان قدیم که سرزمین‌هایی رو حتی از دست دادن و ممکنه اینها دارن یک طوری بیدار میشن و به خاطر همین هم حتی شاید به این آتش بس بسنده کردن و شاید به خاطر همین هم به مذاکرات هسته‌ای میرن. آقای خلی، تازه این حرفایی هستش که در عیان میزنن، حدس میزنن بالاخره بسیاری از مشاوران و مقامات ارشد نظامی و سپاه که به بیت خامنه‌ای میرن به اون هم خواهند گفتش که حضرت آقا مثلا وضعیت خیلی جالب نیست، توان تدافعی چندان زیادی برای ما باقی نمونده، امکان تهاجم هم برامون خیلی دشوار هست. اما سوال بسیار بزرگ اینه که چقدر به نظرتون خامنه‌ای خریدار این حرف هست؟ خب طبیعتا خامنه‌ای خیلی خریدار این حرف ها نیست و اگر ماهایی که در سال 1367 در سالهای پایانی دبیرستان بودیم خیلی خوب یادمون میاد که درست قبل از اینکه جنگ شهرها شروع بشه جمهوری اسلامی اعلام میکردش که در همه جبهه‌های جنگ علیه عراق در حال پیشروی هست، سلسله عملیات مختلف در حال انجام شدن هست و بعد الان که ما خاطرات کسانی مثل اکبر هاشمی رفسنجانی و دیگران رو میخونیم میبینیم که رهبران نظام کاملا آگاه بودن از اینکه در لبه پرتگاه سقوط رژیم جمهوری اسلامی قرار داره. متاسفانه این رژیمی هستش که رهبرانش از اونجایی که خودشون رو خدایگان میبینند و این رو ما در یکی از در واقع صحبت‌هایی که خامنه‌ای کرد وقتی که درباره این نظام صحبت می‌کرد و دائم با انگشت اشاره به خودش اشاره می‌کرد، میگفت که در واقع او هست که همه کار است و او هست که حرف آخر رو میزنه. پرسشی که وجود داره این هستش که آیا برخلاف سال 67 که اون بچه پاسدارها میخواستن ادامه بدن کماکان و مقامات تکنوکرات و کسی مثل رفسنجانی به این نتیجه رسیدن که و خود البته نخست وزیر وقت میرحسین موسوی که ادامه جنگ به معنی نابودی جمهوری اسلامی، ماهایی که اون موقع سنی داشتیم یادمون میاد که خاموشی ها وضعیتش چجوری بود، وضعیت سوخت چگونه بود، وضعیت ارزاق عمومی چگونه بود، تورم چگونه بود و تازه باز اون وضعیت از نظر وضعیتی که امروز کشور داره به مراتب بهتر بود. من تنها سوالی که دارم این هست که آیا خامنه‌ای اونقدر خرفت و در واقع میشه گفت نابخرد شده که ممکن هست بگه که نه حالا بریم دنبال این که مثلا 4 تا 5 تا کلاهک هسته‌ای رو بگذاریم روی موشک بالستیک و بگیم که ما این وضعیت هستیم و بعد به صورت قهرمانانه اون وقت بخوایم بیایم با یک توافقی مثلا در برابر ترامپ یک نوع نرمشی نشون بدیم. اگر بخواد این کار رو بکنه بقیده من
هم جمهوری اسلامی و هم متاسفانه آینده ایران کاملا در محاق تاریک فرو خواهد رفت. اما اگر سر عقل بیاد و در واقع ول بکنه این حمایتی که جمهوری اسلامی داره از تمام نیروهای نیابتیش رو و حتی جای خودش رو با توجه به این تبلیغاتی که اوردی داره میشه برای پسرش، جای خودش رو به پسرش بده، همونجوری که من بار قبلی که در خدمتتون بودم 2 هفته پیش، جمهوری اسلامی اون وقت میتونه یک کادوپیچی جدیدی از خودش بکنه و همونجوری که در سال 68 وقتی که خمینی از میان رفت اومدن گفتن اینها آدمای پراگماتیست هستن و شروع کردن مذاکره کردن با غرب، مذاکرات سازنده با اروپا، یک حیله دیگه، یک ترفند دیگه ای رو بزنن. منتها برخلاف اون موقع کشور در فلاکت کامل اقتصادی، فلاکت آبی، فلاکت زیست محیطی از همه جهت به سر میبره. جمعیت کشور بیشتر از 2 برابر اون جمعیتی هستش که اون موقع بود. من واقعا نمیدونم چگونه اونها میتونن در شرایط فعلی ادامه بدن، به خصوص وقتی که ترامپ خواهد اومد و سنگین ترین تحریم ها رو براشون تحمیل خواهد کرد و بقیه من این حضور هجومی که دارن از خودشون با نیروهای سرکوبشون توی این هفته های اخیر در شهرهای بزرگ کشور نشون میدن دقیقاً نشون دهنده این هست که میدونن که ناقوس مرگ خودشون و ناقوس مرگ نیروهای نیابتیشون به صدا در اومد. آقای سبتی خیلی کوتاه اگر بفرمایید، با توجه به اینکه بالاخره هنوز هم بعضی از مقامات جمهوری اسلامی از جمله رئیس مجلس حرف از این میزنن که وعده صادقه 3 صورت خواهد گرفت، فکر میکنید اگر چنین بکنن پیش از روی کار آمدن ترامپ خواهد بود یا بعد از اون؟ اولا من خوشحالم که با آقای خلدی هم دوره و هم کلاس تقریبا بودیم، مثل اینکه پس این جای خوشحالی داره. دوما از نظر وعده صادق من به نظرم نمیاد و در مؤسسه ما هم همین صحبت هست که در این دوره 2 ماهه با اینکه هنوز ترامپ سر کار نیست احتمالش بسیار ضعیفه که اونها بخوان به اسرائیل حمله بکنن، چون واقعا اون ترس و رعبتی که برداشته جمهوری اسلامی رو از نظر اینکه ترامپ اومده و اونها این 2 ماه رو زیاد حساب نمیکنن، به نظر نمیاد که در آینده خیلی نزدیک یه همچین اتفاقی بیفته، مگه اینکه دوباره واقعا کاسه صبر اونها و غضب اونها لبریز بشه، یک سری عملیات مثلا اسرائیل به وجود بیاره که اونها رو مجبور بکنه که عکس العمل نشون بدن، وگرنه در آینده نزدیک خیلی از این حرفای تو خالی و شاید رسیدن به مسائل داخلی اونها رو بیشتر متوجه بکنه. از این عملیات ما زیاد امکان نمیدیم به این عملیات. ممنونم از هر دوی شماست. آقای سبتی پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل آویو و شهرام خلدی پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین الملل از آنتاریو. وال استریت ژورنال در گزارشی نوشته دونالد ترامپ رئیس جمهوری منتخب آمریکا قصد داره در دوره دوم ریاست جمهوریش سیاست فشار حداکثری علیه ایران رو از سر بگیره. این گزارش با اشاره به عملکرد دولت اول ترامپ نوشته اگرچه این سیاست تونست اقتصاد ایران رو با محدودیت‌های جدی روبرو کنه، اما تهران همچنان به حمایت از نیروهای نیابتی منطقه ادامه داد. به نوشته وال استریت ژورنال ترامپ در شرایطی به کاخ سفید برمیگرده که شرایط جهان نسبت به دوره قبلی او خطرناکتر شده. این گزارش با اشاره به تحولات خاورمیانه و درگیری اسرائیل و حماس نوشته ایران که در چرخه‌ای از تنش با اسرائیل قرار داره به تولید سوخت با غنای تسلیحاتی برای بمب اتمی نزدیکتر شده. امیرحسین گنجبخش جمهوری خواه ملی از واشنگتن و جمشید برزگر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما هستند. با آقای گنجبخش شروع می‌کنم. چقدر تصور می‌کنید واقعا جمهوری اسلامی الان یک سیاست و رویکرد مشخصی چیده برای دوره دوم زمامداری ترامپ؟ با درود به شما و آقای برزگر و بینندگان عزیز، ما این جمهوری اسلامی رو باید به 2 قسمت تقسیم بکنیم تا رفتارش رو متوجه بشیم. ما با یک نهادی رو هستیم به اسم نهاد ولایت که تنها چیزی که براش مهم نیست اینه که چه برای سر مردم ایران بیاد و یک مناسبات خاصی هم برای خودش با دنیا درست کرده که شعار محوریش مرگ بر امریکا و مرگ بر اسرائیل که در نهایت همون مرگ بر ایران هم میشه. یک وجه دیگه
بچه به هر حال یه مملکتیه، یه چارچوبی داره، یه سرزمینیه، یه مردمی هستن که در اونجا هر کسی که کمترین عقلی داشته باشه متوجه میشه که این رفتاری که جمهوری اسلامی داره میکنه از طریق نیروهای نیابتی و با دشمنی که با جهان غرب پیدا کرده به غیر از فقر و فلاکت هیچ چیزی واسه مردم نداره. این تضاد بین ولایت و دولت که از بعد به انقلاب وجود داشته امروز به شرایط خیلی سنگینی رسیده. ما میبینیم که هر بار که یک کسی اومده زمان امور رو به اسم رئیس جمهور، رئیس مجلس یا غیره این به عهده گرفته، آنقدر این رفتار ولایت ضد ایرانی بوده که مجبور شده که مخالفت بکنه با ولایت و مغضوب واقع بشه. حالا چند تاشون هم که مثل آقای رئیسی و هاشمی رفسنجانی هم که از میان رفت. به همین دلیل پیشبینی آینده فقط به تناسب قوایی برمیگرده که بین دستگاه ولایت که سرزمین نداره، همش میخواد با کشورهای دیگه دنیا به جنگ، به ویژه امریکا و اسرائیل، و دستگاهی که همجور که میدونید شدیداً به این فکر افتادن که چطور ایران رو از خطر جنگ نجات بدن. وعده صادق سم در اصل در این تضاد گیر کرده و حالا باید دید اثرش چی میشه. ولی خب خیلی خبر خوب وجود داره، اونم اینه که متاسف ما مجبوریم اینو خبر خوب بدونیم که آیت الله خامنه‌ای در بستر مرگ و این بستر مرگ رو باید تبدیل کرد به بستر مرگ ولایت که دستگاهی که به اسم دولت اسمن سر کاره این توانایی رو پیدا کنه که حرکاتی رو در جهت مردم، در جهت نجات دادن ایران از این فلاکت برداره. آقای برزگر، در دوره اول زمامداری آقای ترامپ هم خب فشارهای حداکثری بود، اما ذخایر ارزی ایران فراوان بود، تنش با اسرائیل تا این اندازه نبود، موقعیت منطقه ایران متفاوت بود. الان چقدر فکر میکنید به اندازه همون سالهای 2016-2017 جمهوری اسلامی توان یک فشار حداکثری دوباره رو خواهد داشت؟ با سلام به شما آقای فرزاده، آقای دکتر گنجبخش. ببینید همونطور که اشاره کردید توانایی و بنیه جمهوری اسلامی به ویژه در یک سال گذشته به شکل بی سابقه کاهش پیدا کرده. اگر در واقع این سوال رو شما قبل از حملات 7 سپتامبر و آغاز جنگ غزه میپرسیدید شاید یک پاسخ کاملا متفاوتی میشد به اون داد، برای اینکه جمهوری اسلامی موفق شده بود در دوران بایدن عملا تحریم نفتی رو کنار بگذاره، حالا البته با حراج کردن ثروت ملی ایرانیان، با دادن تخفیف و به صورت غیر شفاف و زیرزمینی نفت ایران رو میفروخت، ولی درآمد داشت و این درآمد به شدت در مقایسه با اواخر دوران ترامپ افزایش پیدا کرده بود، افزایش چند صد درصدی در واقع. خب این نکته در کنار اینکه در واقع جمهوری اسلامی توانست غنیسازی اورانیوم رو افزایش بده، ذخایر اورانیوم غنی شده 60% خودش رو به بیشترین حد ممکن برسونه و نیروهای نیابتیش هم ضربه نخورده بودن و از اونها در واقع میتونست برای پیشبرد برنامه‌های خودش استفاده بکنه. اما در یک سال گذشته و به ویژه در چند ماه گذشته وضعیت کاملا تغییر کرده. جمهوری اسلامی توانایی نیروهای نیابتی خودش رو میشه گفت تقریبا به طور کامل از دست داده. در غزه و در لبنان به طور مشخص حوثی‌ها هم به شدت فعالیتشون کمتر شده، فقط گروه‌های در واقع مقاومت در عراق هستن که اونها هم در واقع به نظر نمیرسه که علیرغم تهدیدهایی که میکنن بخوان کاری جدی انجام بدن. در طرف دیگه در عرصه بین المللی به خاطر حمایت جمهوری اسلامی از روسیه در جنگ اوکراین، اروپا مواضع مماشاتگرایانه خودش رو کاملا کنار گذاشته. می‌بینیم که در یک سال گذشته در واقع این اتحادیه اروپا بوده، کشورهای
اروپایی بودند که برخلاف آمریکا به دنبال صدور قطعنامه در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و هموار کردن راه فرستادن این پرونده به شورای امنیت و استفاده از در واقع مکانیسم ماشه بودن. بنابراین همونطور که خود شما هم اشاره کردید، با در نظر گرفتن مجموعه شرایط و البته وضعیت داخلی جمهوری اسلامی، یعنی زمانی که دوره ترامپ بود ما به انقلاب زن زندگی آزادی رو تجربه نکرده بودیم و این شکاف‌های داخلی و وضعیت اقتصادی تا این اندازه وخیم نبود. مجموعه مسائل رو که کنار هم میگذاریم، تردیدی نیست که جمهوری اسلامی از تاب‌آوری و توانایی به مراتب کمتری نسبت به دوره اول ترامپ برای تحمل یک فشار حد اکثری در واقع آماده است. آقای گنجبخش، چیزی که به نظر مشخص میاد اینه که این فشار حد اکثری در دوره دوم ترامپ اعمال خواهد شد. سوال بزرگ اینه که واکنش ایران چه خواهد بود؟ آیا تحمل، آیا کمی کوتاه آمدن از بعضی از بلندپروازی‌های منطقه‌ایش، یا فشار میتونه اونقدر بزرگ باشه که جمهوری اسلامی رو به پای یک میز مذاکره بسیار متفاوت‌تر با ترامپ بکشونه؟ ببینید، من دوباره برمیگردم سر همون بحث اولم. ما در جمهوری اسلامی با دو موضوع متضاد با هم روبرو هستیم. برای خامنه‌ای مسئله اصلیش، چون خودش رو انقلاب میدونه، انقلاب اسلامی میدونه، از میان بردن دشمنانشه. این رو هم براش مهم نیست که چه قیمتی برای این آرزوی ناشدنی میپردازه. مگر براش اهمیتی داشت که این مقدار مردم بیگناه در فلسطین کشته بشن، این مقدار آدم بیگناه در لبنان میان و کشته بشن، که حالا تازه بعد از این همه بدبختی‌های مردم لبنان مجبور به مذاکره بشن؟ در مقابلش بخش دیگری وجود داره. اون بخشی که هر روز با مردم در ارتباطه، هر روز این وضع فلاکتبار مردم رو میبینه. همجور که تو همون برنامه شما درست قبل از اینکه ما بیایم مطرح شد، اینه که یک حرکت در درون این آدمایی که در ایران هستن به وجود اومد که آقا ما چی کار داریم میکنیم. ببینید 4500 نفر از بهترین سربازان و تعلیم دیده ترین سربازان توی این جریان محور مقاومت تو سوریه از میان رفتن. اینا کسانی که بعد میبودن برای دفاع از سرزمین ایران، رفتن یه آرزوی ناشدنی رو دنبال می‌کنن. به همین دلیل اگر بخوایم بگیم که واکنش جمهوری اسلامی چه خواهد بود، باید این جنگ و دعوایی که بین این دو موضوع، یعنی اون کسانی که به هر حال با واقعیت مردم و سرزمینشون رو هستن، با یک نهادی که واقعا تنها چیزی که براش اهمیت نداره مردم ایرانند و در همون آرزوش به سر میبره. من امیدوارم که این وضعیتی که واسه مردم به وجود اومده، در کنار این جنبش‌های اجتماعی و مردمی که اینها به خوبی میدونن که چقدر با این رفتار جمهوری اسلامی مخالفت میکنه، این تناسب به وجود بیاد و یک بار برای همیشه این بستر مرگ خامنه‌ای رو تبدیل به باطل شدن ولایت بکنه. چون اگر این اتفاق نیفته، شرایط بسیار بسیار خطرناکی به وجود خواهد اومد که ممکنه ایران رو همینجور که هیتلر آلمان رو به فلاکت و بدبختی رسوند، خامنه‌ای هم ایران رو به نابودی برسونه. یه نکته آخر بگم. ببینید، از 1943 معلوم بود که آلمان در جنگ شکست خواهد خورد. همه ژنرال ها میدونستن، آدم های مختلف میدونستن. 1944 نزدیکترین آدم های هیتلر، گورینگ و آدم های دیگه به سوئدیا رجوع کردن که آقا ما میخوایم صلح بکنیم، ولی یک آدمی مثل هیتلر حاضر به این کار نشد و دیدیم که باعث تجزیه آلمان شد. به همین دلیل الان جنگ بین ایران و ضد ایران، جنگ بین اون کسانی که خودشون رو در کنار ایران قرار میدن در مقابل این جریان ضد ایرانی که از اول
با شعار مرگ بر امریکا، مرگ بر اسرائیل کوشیده اهداف ناشدنیشو پیش ببره. خیلی کوتاه اگر بفرمایید آقای برزگر، چون آقای گنجبخت چند بار به موضوع مرگ خامنه‌ای اشاره کرد، بالاخره 85 سال داره، میشه حد زد که زمان چندان زیادی برای او باقی نمونده. چقدر واقعا فکر میکنید که فاکتور مرگ خامنه‌ای میتونه شرایط رو چه در داخل ایران چه روابط ایران با غرب رو تحت تاثیر قرار بده؟ بله، به طور بالقوه بسیار زیاد، به دلیل تمرکز قدرت در دستگاه ولایت فقیه و اینکه به هر حال عملاً با دیکتاتوری اوست که همه تصمیمات گرفته میشه، به گفته خودشون ولی فقیه فصل الخطاب هست. منتها من در مورد فرمایش آقای دکتر گنجبخت نکته رو عرض بکنم. من از نظر تئوری با ایشون کاملا موافق هستم که نهاد ولایت یک نهاد پیشا مدرن هست که نسبتی و ارتباطی با دولت ملت نداره و وابسته به سرزمین نیست. اما بیایید اینطوری نگاه بکنیم با توجه به اون اصلی که خمینی گذاشت و من فکر می‌کنم که این مهمترین راهنمای رهبران جمهوری اسلامی هست که در واقع حفظ نظام رو اوجب واجبات میتونن. سرزمین ایران مثل پیکری است که میزبان یک عنصر خارجی است، یک ویروسی است، یک انگلی که در واقع از این کالبد، از این بدن داره تغذیه میکنه و حیاتش تا حد زیادی به حیات این بدن هم وابسته هست. یعنی اگر ایران هم نابود بشه به نوعی ادامه نابودی جمهوری اسلامی هست. اینطوری نیست که کاملا اینها فارغ از هم دیگه باشن. قطعا مسئله رهبر و اینکه چه کسی جایگزین علی خامنه‌ای بشه یا اساسا فرصتی برای این جایگزینی پیش بیاد نکته مهمی است. ولی فراموش نکنیم که علیرغم همه مواضع تندی که خود ترامپ، وزیران پیشنهادی او برای وزارت امور خارجه، مشاور امنیت ملی، وزارت خزانه‌داری، وزارت دادگستری، همه اینها در سختگیری در قبال ایران شهره هستند و به صراحت هم این موضوع رو گفتن. یعنی شاید به صریح‌ترین اظهار نظرهایی که افراد پیشنهادی آقای ترامپ تا به حال کردن در مورد نحوه برخورد با جمهوری اسلامی بوده. اما فراموش نکنیم که هدف آمریکا و غرب مهار جمهوری اسلامی است، نه ضرورتاً براندازی جمهوری اسلامی و تغییر رژیم. این بسیار متفاوت هست. حالا ممکنه دولتی مثل دولت بایدن احساس بکنه، یا بالا به درست و غلطش من الان کاری ندارم، ولی دولت بایدن هم به دنبال مهار جمهوری اسلامی، دولت ترامپ هم به دنبال مهار جمهوری اسلامی خواهد بود. آمریکا مسائل و مشکلات بسیار بزرگی در مقابل چین، روسیه، گروه 20، بریکس اینها داره. حتی با همسایگان خودش کانادا و مکزیک می‌بینیم که مسئله داره. وارد شدن به جنگ خواسته اول نیست. من فکر میکنم که منتها یک شناخت عمیقی که در واقع این افراد دارن که بسیار متفاوت هست با شناخت کسانی مثل بلینکن، مثل سالیوان، مثل رابرت مالی، باعث خواهد شد که میدان مانور جمهوری اسلامی کوچکتر و کوچکتر بشه. جمهوری اسلامی به دنبال این هستش که به صورت کجدار و مریض این دوره 4 ساله رو بگذرونه. علی خامنه‌ای بارها گفته، یا طرفداران او در این 30 اندی سالی که او رهبر جمهوری اسلامی بوده، 4-5 رئیس جمهوری با دیدگاه‌ها و رویکردهای متفاوت در آمریکا آمدند و رفتند. بنابراین به نوعی این تصور رو داره که این دوره رو هم میتونه سپری بکنه. بنابراین به نظر من به 4 عامل اصلی بستگی داره. اینکه واقعا دولت ترامپ تا چه اندازه به دنبال مهار هست و این رو با چه هزینه‌ای میخواد انجام بده، جمهوری اسلامی تا چه اندازه میخواد ریسک بکنه. البته تاثیرگذاریش کم هست، برای اینکه اگر بخواد تندروی بکنه میدونه که پاسخ خیلی شدیدی خواهد گرفت. عامل سوم مسائل داخلی در ایران هست و عامل چهارم عرصه روابط بین الملل هست، به ویژه بازی که چین و روسیه میتونن با کارت ایران در مقابله با آمریکا انجام بدن. ممنونم از هر دوی شما، امیرحسین گنجبخت، جمهوریخواه ملی از واشنگتن، و جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.